به نام خدا و سلام و درود خدمت همه شما بینندگان و شنوندگان خوب شبکه جهانی کلمه. امیدوارم که در هر جای این کره خاکی هستید شاد و خوش و خرم باشید. در همین ابتدا بایستی تشکر بکنیم از همه عوامل و دستاندرکاران تلویزیون جهانی کلمه و بخصوص عزیزانی که پشت صحنه در قسمت فنی دارن کار میکنن و هرگز دیده نمیشن. زحمات اینها باعث شده که امروز این شبکه پاورجا بمونه و به هر حال ما بتونیم با شما به نوعی ارتباط برقرار بکنیم. در رابطه با بلوچستان و برنامه سیمای بلوچستان در خدمت شما هستیم و خب شما میدونید که بلوچستان مشکلاتش یکی دوتا نیست و شاید در تمام کشور مشکلات زیادی وجود داشته باشه، اما مشکلاتی که در بلوچستان هست به صورت مضاعف و چند برابر از تمام کشور میانگینش رو احساس میکنیم و متاسفانه هیچ گونه راه حل اساسی برای رفع این مشکلات تا حالا دیده نشده. بلوچستانی که ظرفیت‌های زیادی رو داره، از جمله مرزهای دریایی، مرزهای زمینی که با کشور افغانستان و پاکستان میتونه فرصت بی‌بدیلی رو ایجاد بکنه برای تجارت و برای گردشگری، متاسفانه از این فرصت‌ها هرگز به نفع مردم استفاده نشده و به هر حال اون نگاه آینده نگری که بایستی در بلوچستان شکل بگیره هرگز به وجود نیومده. بخصوص حالا در بحث دریاها که امروز یکی از مباحث اصلی است. شما میدونید که امروز دریاهای بلوچستان و بخصوص حالا دریای مکران به نوعی ناامن است و اون فرصت‌های شغلی که اونجا وجود داشت بخصوص در بخش ماهیگیری و پرورش ماهی یا خود ماهیگیری که قاطبه ماهیگیران بلوچستان در سواحل مکران خب تا حتی سواحل سومالی پیش میرفتن برای ماهیگیری و این هم به نوعی از اونها گرفته شده. گرچه سیاست‌های غلطی که در گذشته هم وجود داشته این فرصت‌ها رو بسیار کمرنگ کرده بود، همون صید ترالی که توسط کشتی‌های چینی شکل میگیره، ولی امروز این فرصت‌ها به طور کلی داره از بین میره و متاسفانه دریایی که میتوانست برای مردم بلوچستان به عنوان یک نعمت باشه، این نعمت تبدیل به نقمت شده و سختی‌های زیادی رو به وجود آورده که امروزه قاطبه ماهیگیران هم نمیتونن حتی به دریا برن به دلیل مسائلی که وجود داره و شاید رفتن به دریا با خطرات بسیار زیاد جانی برای اونها روبرو بشه و خب قاعدتا وقتی این خطرات وجود داشته باشه این مردم هم این شغل و کار و زندگی خودشون رو هم از دست خواهند داد. اما شرایط در بلوچستان به گونه‌ای است که فشارها و تهدیدها علیه اقشار مختلف و بخصوص جامعه مدنی بلوچستان روز به روز داره دوچندان میشه. بخصوص حالا در بخش‌های اعتقادی و مذهبی می‌بینیم که شما فشارها به گونه‌ای بوده که باعث شده افرادی مثل مولانا کوهی جلای وطن بکنن، ترک وطن بکنن به دلیل هیچ و پوچ و به دلیل اتهامات واهی که به اونها زده میشن. متاسفانه سالیان ساله که مردم بلوچ آماج اتهامات ناروایی قرار گرفتن. شما نگاه بکنید در طی این 47 سال گذشته دائما جامعه بلوچستان و مردم بلوچستان با اتهاماتی نظیر تجزیه طلبی، نظیر همراهی با معاندین و یا درگیری یا غیر از مسائل مختلفی که در بلوچستان هست دائما به این اتهامات اینها رو میگیرن و تحت محاکمه قرار میدن. جدای از اینها خب با توجه به نبود فرصت‌های شغلی که در بلوچستان بسیار حائز اهمیت هست و نسل جوانی که به عنوان جوانترین استان کشور از لحاظ جمعیتی به حساب میاد و نبود فرصت‌های شغلی و همجواری با دو کشور افغانستان و پاکستان باعث شده بسیاری از جوانان این مردم به شغل‌های رو بیارن که این شغل‌ها قاعدتاً در تعریف به عنوان شغل پرخطر محاسبه میشن، نظیر مثلا سوختبری یا به هر حال قاچاق مواد مخدر که به نوعی این هم برمیگرده به سیاست‌های نادرستی که در منطقه وجود داره. شما اگر بیایید ببینید شما مثلا آمار
دانش آموزان بازمانده از تحصیل یا افراد بیکار یا به هر حال عدم سپردن شغل‌های کلیدی یا شغل‌های مهم یا به کارگیری افراد در ادارات مختلف یک سختگیری‌های ویژه‌ای نسبت به مردم بلوچ صورت میگیره و متاسفانه این مجموعه عوامل باعث میشه که ما شاهد روی آوری برخی از جوانان به این سمت خواهیم بود و همین امر هم باعث شده که سرکوب بیشتر و اعدام ها و دستگیری های مختلفی رو شاهد باشیم. وقتی هم کسی حرف بزنه در رابطه با این خواست ها و در رابطه با این مسائل و دردهایی که در بلوچستان وجود داره، بلافاصله انگ های مختلفی بهش چسبیده میشه. از جمله یکی از اون مهمترینش همین تجزیه طلبی که سالهای سال مردم بلوچستان رو به این اتهام اومدن گرفتند و محاکمه کردند و گاهن شاهد به مجازات‌های سنگین علیه این مردم بودیم و به هر حال دردهایی است که در این منطقه وجود داره و برشمردن همه اونها قاعدتا در یک برنامه و 2 برنامه و حتی 100 برنامه هم نمی گنجه. ما میبایستی برای هر کدوم از اینها بیاییم صحبت بکنیم و در رابطه با موضوعات مختلفی که وجود داره روشنگری بکنیم. حالا جدای از این مسائل، شما میدونید که احزاب مختلف در بلوچستان اجازه فعالیت ندارن در درون بلوچستان. چرا؟ وقتی بخوان حرف بزنن، وقتی بخوان حزبی رو تشکیل بدن، قاعدتا اون راهکارها و اون سازوکارهای نظارتی سختی که وجود داره به اینها اجازه فعالیت رو نمیده. احزابی که باید به وجود بیان قاعدتا بایستی در چارچوب اون ساختار کلی نظام و حکومت بیان فعالیت بکنن و جدایی از اون هرگز بهشون اجازه نمیدن، با توجه به بافت جمعیتی و قومیتی که در بلوچستان وجود داره و با توجه به اون اختلافاتی که چه از لحاظ زبانی چه از لحاظ اعتقادی و مذهبی وجود داره، قاعدتا لزوم ساختارهای مانند احزاب مستقل در بلوچستان بسیار بسیار الزامی است که بایستی به اون موضوع هم پرداخته بشه و امروز ما سعی میکنیم در این رابطه بیشتر صحبت بکنیم که نقش احزاب در بلوچستان چگونه میتونه به عنوان یک نقش رهگشا و روشنگر بتونه مطالبات مردم رو به شایستگی بیان بکنه و دردهای مردم بلوچستان رو در جوامع مختلف بیاد اون رو به نوعی پرزنت بکنه، معرفی بکنه و مردم دنیا هم به نوعی آگاه باشند نسبت به اون چه که در بلوچستان میگذره. شاید بارها گفتیم اون چه که در مناطق اتنیک نشین شکل میگیره نظیر کردستان، بلوچستان، اهواز یا ترکمن صحرا بسیار متفاوت تر از نواحی مرکزی کشور است و همین سبب شده که مردم این مناطق احساس تعلق کمتری رو به حکومت مرکزی داشته باشن، چرا که حکومت مرکزی نوع نگاه ایدئولوژی که خودش رو حاکم کرده بر این مناطق و سعی میکنه تفکری رو در این مناطق وجود بیاره که به عنوان تفکر غالب بر اونها دیکته بکنه و هرگز اجازه نده دیگر تفکری در این مناطق شکل بگیره و این مردم بتونن اون گونه که بر اساس فرهنگ و بوم و اعتقادات خودشون میخوان زندگی بکنن زندگی خودشون رو داشته باشن. خب در همین راستا دعوت کردیم از جناب آقای ناصر بولیده دبیرکل حزب مردم بلوچستان و میخوایم در این قسمت به نقش احزاب در بلوچستان و اون وظایفی که احزاب مختلف میبایستی در ایفای حقوق ملت بلوچستان داشته باشند رو باز بکنیم و در رابطه با اون صحبت بکنیم. جناب بولیده خوش آمدید. عرض ادب و احترام دارم خدمت شما به برنامه سیمای بلوچستان، برنامه‌ای که جمعه ها پخش میشه و خب قبلا همونطور که مستحضر بودید ما این برنامه رو سه شنبه ها داشتیم ولی امروز نه، یکی 2 هفته‌ای هست که ما جمعه ها این برنامه رو تغییر دادیم، اونم به دلایل مختلف که فکر میکنم روز جمعه روزهای خاصی است برای بلوچستان و ما به یاد جمعه های خونین زاهدان و خاش صلاح بر این دونستیم که این برنامه در جمعه ها برگزار بشه و میدونیم که در جمعه ها
بلوچستان یک حال و هوای دیگری داره و این حال و هوا بسیار متفاوت تر از دیگر نواحی کشور، بخصوص سخنان روشنگرایانه مولانا عبدالحمید در این روز تنین انداز میشه در سراسر کشور و در سراسر دنیا و شاید تنها بخشی که در بلوچستان حالا هستن عزیزان دیگری که در مورد مردم بلوچستان صحبت میکنن، اما شاید تنها صدا و تریبونی که به حق داره جریان مردم رو دنبال میکنه و صدای مردم هست و مطالبات مردم رو بیان میکنه همین تریبون مسجد مکی است که به زیبایی تمام دردها و آلام و مطالبات مردم هر هفته اونجا بیان میشه و مردم با تمام وجود میان گوش میکنن این صحبت ها رو و بیاناتی که مولانا عبدالحمید داره. اما در خارج از کشور قاعدتاً جز احزاب کسی دیگری نمیتونه بیاد صدای مردم باشه و به عرضم خدمت شما همین احزابی که در کشورهای دموکراتیک دنیا این اجازه رو دارن که بیان این صدا باشند، گرچه در درون کشور و منظورم اینه که در درون کشور احزاب اجازه فعالیت ندارن، اما در خارج از کشور این اجازه به احزاب داده میشه که بیان این صدا رو، صدای دردها، صدای مشکلات مردم رو به نوعی بیان بکنن. شما به عنوان یک حزب و به عنوان مدیر حزب به قول معروف مردمی بلوچستان میخوام در این رابطه بیشتر صحبت بکنید که چگونه حزب مردم بلوچستان تونسته ارتباط برقرار بکنه با داخل کشور و این ارتباط و اون برآیند دردهایی که در بلوچستان وجود داره رو بیاد در بیرون از کشور به پرزنت بکنه و معرفی بکنه و این تأثیراتش چگونه میتونه در جامعه خارج از کشور تبلور پیدا بکنه. عرض سلام به شما حسین عزیز و همینطور به همه دوستان در تلویزیون کلمه که این برنامه رو برای ما گذاشتن. و چیزی که واقعا در رابطه با بلوچستان لازمه همین هستش که باید مردم صدای خودشونو داشته باشن. متاسفانه این صدا در خود ایران از توسط دولت ولایت فقیه به مردم داده نمیشه که تلویزیون کلمه تا اندازه‌ای با توجه به امکاناتی که داره اینو جبران کرده و به همه بینندگان و شنوندگان تلویزیون کلمه هم سلام عرض می‌کنم. ببینید همونطور که شما در صحبتاتون هم گفتین در جوامع دیکتاتوری و به ویژه وقتی که ستم ملی هستش، ستم مذهبی هستش، ستم اقتصادی، ستم فرهنگی که همه اینا تا در ترکیبی برای یک ملت اجرا بشه، اون موقع خب مسلما دولت حاکم نمیذاره احزاب سیاسی مستقل در اونجا شکل بگیره و یا کلا جامعه مدنی در اون جامعه شکل بگیره. اما ببین بلوچستان از قبل همین صحبت‌ها رو انجام میدادیم. بلوچستان یه جامعه سازمان یافته بود از لحاظ تاریخی. خب هر جامعه‌ای برای خودش یه سازمان یافتگی باید داشته باشه که بتونه از خودش دفاع بکنه. بلوچستان به همین دلیل بوده، با توجه به اینکه ما همیشه در بین امپراتوری‌ها بودیم، امپراتوریایی که خیلی قدرتمند بودن، از امپراتوریایی که مثلا در خود ایران درست شدن تا مثلا امپراتوریایی که بعداً به شکل امپراتوری که مثلا از کشورهای عربی اومد، بعد امپراتوریایی که از طرف کشورهای ترک بودن که در واقع که امپراتوری کشورهایی که از ترک‌ها درست کردن در واقع بلوچستان رو محاصره کرد. از یک طرف صفوی بود، از یک طرف حکومت مغول‌ها بود، از یک طرف هم بازم حکومت عثمانی که بعداً به اصطلاح شبه جزیره عربستان رو در اختیارش داشت. ولی با این حال بلوچستان تنها منطقه‌ای بود که در اونجا تونست به یک شکل استقلال خودش حفظ بکنه و در نقش‌های جهان دیده بشه. حالا به اسم گدروشیا باشه، به اسم مکران باشه یا به اسم بلوچستان باشه. ولی این واحد جغرافیایی و این سرزمین جغرافیایی همیشه نشان داده که یک واحد مشخصی هستش. به همین دلیل هستش که جامعه بلوچستان همین امروز هم ما همیشه میگفتیم که یک حزب برای بلوچستان کار میکنه باید فقط از مردم بلوچ نمایندگی بکنه. مردم بلوچ خودشون مبارزه رو دارن جلو میبرن، چون در تمامیت خودشون بر علیه یک حاکمیت تمامیت خواه هستن، به ویژه یک حاکمیتی که از مذهب و به شکل ولایت فقیه به اون شکله که واقعا هم اصلا نباید مثلا در اسلام و یا در هیچ مذهبی هم چیزی وجود داشته باشه به این شکل سوء استفاده بکنه، در مقابل اون میستن. همینطوری گفتین خب جامعه خونین زاهدان رو شما اسم بردین که یک عطف تاریخی در بلوچستان که مردم بلوچ به چه شکلی نشان دادن که یک ملت هستن
و میخوان حقوقشون در ایران به رسمیت شناخته بشه و همین بوده که به ما قوت قلب داده که در خارج کشور، در کشورهایی که با رفاه اجتماعی بالایی هستن مثل سوئد، آدم وقتشو بذاره، انرژیشو بذاره، امکاناتشو بذاره و برای مردمی کار بکنه که میدونه این یک روزی نتیجه میده و این مردم به حقوقشون میرسن و اون رفاهی که باید داشته باشن و این مشکلاتی که شما برشمردین مردم بلوچ دارن از اینا راهی پیدا کنه. برای همین ما در اینجا کار کردیم در اروپا و در خارج کشور. اخیراً مثلا در کنفرانسی در اتحادیه اروپا بودم و به زودی در یک کنفرانس دیگری در یکی دیگر از کشورها پارلمان‌های اروپایی میرم اونجا مسائل بلوچستان رو مطرح میکنم و همینطور در کارا و در فورum‌های دیگه، در ارتباطات دیگری. این برخی از ارتباطات خوب بیرونی هستن، برخی از ارتباطات هستن آدم به عنوان یک حزب با افراد متفاوت با گروه‌های متفاوت در خارج کشور هستن برقرار میکنه و به همین شکل بوده. حزب مردم بلوچستان یک حزب خارج کشوری نیست، یک حزب داخل کشوری هستش و در داخل کشور هم حمایت وسیع داره و خوشبختانه هم همونطور گفتم جامعه بلوچستان یه جامعه هستش که قدرت توانمندی دفاع و حفظ خودشو در این چند هزار سال نشون داده و حالا هم توانمندی رو داره و به نظر من خیلی هم اینو خوب پیدا کرده و همینطور که شما گفتین خب خود مولوی عبدالحمید و توانمندیایی که در جامعه بلوچستان هم اکنون وجود داره، اینا خودشون میتونن به صورت نمایندگی جامعه بلوچستان به اشکال متفاوتی انجام بدن. یک تکمیلی اینجا در بلوچستان انجام میشه که حزب مردم بلوچستان میتونه در خارج کشور این نمایندگی رو از مردم بلوچستان بکنه، مسائل بلوچستان رو مطرح بکنه، چیزی قبلا نبوده. قبلا در رابطه با بلوچا کسان دیگری صحبت میکردن، انگلیسی ها میرفتن صحبت میکردن، یک کسایی از تهران میومدن از حکومت قاجار، یک کسایی از حکومت کابل میومدن، حتی مرزهای ما رو تصمیم گرفتن به عنوان دوران لاین و گلد اسمیت لاین. ولی امروز اینجوری نمیشه. امروز با توجه به نمایندگی که مردم بلوچ در داخل کشور دارن و همینطور این نمایندگی در خارج کشور هم وجود داره، میتوان یک ترکیب مناسبی رو ایجاد کرد که بتونه حقوق مردم بلوچستان به مناسبی برسه. این لازم نیست که مثلا ما بگیم که حزب مردم بلوچستان باید علنی در اونجا کار کنم. تو گفتم ما بخشی از مردم بلوچ هستیم، همه مردم بلوچستان نیستیم، بلکه بخشی از مردم بلوچستان هستیم و میتونیم اون وضعیت خودمون رو ادامه بدیم. همینطور ببینیم مثلا جنبش مبارزین بلوچستان هستن که به شکل نقش دارن در مبارزات مردم بلوچستان و مسائل بلوچستان رو که به شکل خودشون فکر میکنن مطرح میکنن. این در بلوچستان یک ترکیب مناسبی از مبارزاتی هستش، مبارزاتی که مثلا حزب مردم بلوچستان به شکل نمایندگی میکنه که میتونه به اصطلاح در فورum‌های بین‌المللی و همینطور در داخل کشور فعال باشه و همینطور جامعه مدنی بلوچستان هستش که توانمندیشو از لحاظ تاریخی نشان داده. در دنیا شاید مثلا در فلسطین انتفاضه بود که اون کشورهای مختلفی از دنیا و حمایت بین‌المللی غرب رو داشت، حمایت بین‌المللی همه کشورهای عربی و اسلامی رو داشت، تونست مثلا چند سال دوام بیاوره. ولی تنها جایی که تظاهرات مردمی هر هفته برگزار شده این در بلوچستان بوده. این همون سازماندهی جامعه بلوچستان هستش که امروز هم خودش رو به شکل نشان میده به رهبری مولوی عبدالحمید و همه کسایی که در اونجا هستن و این توانمندی در جامعه بلوچستان اینو باید از یک به اصطلاح تبدیل به یک سیاست مناسبی کرد و تبدیل به یک عملکرد مناسبی کرد و تبدیل به یک به اصطلاح چیزی کرد که بتونه منافع ملت بلوچ رو در شرایطی که در منطقه میبینیم تغییر تحولات وسیع به وجود میاد اینا رو جلو ببره و این کارهایی هستن که ما حزب مردم بلوچستان در خارج کشور داریم انجام میدیم و بعداً صحبتامو در رابطه با این موضوع میتونم بعداً هم ادامه بدم. با تشکر. بسیار عالی، بسیار عالی. ببینید جناب ناصر عزیز، ما خب اخیراً شاهد هستیم توی فضای مجازی یا در اخبار مختلف که در رابطه با احزاب داره منتشر میشه، یه جوری به این برخورد کردیم که حزب مردم بلوچستان در این چند وقت اخیر، بخصوص در این 2-3 ماه اخیر، جلسات مختلفی رو با سایر اپوزیسیون های مختلف ضد جمهوری اسلامی برقرار کرده و جلسات مختلفی در رابطه با چگونگی آینده کشور داره به نوعی برقرار میکنه، علیرغم اینکه خود حزب مردم بلوچستان یک نگاه ویژه‌ای به آینده بلوچستان و نحوه اداره بلوچستان داره.
خب شما وقتی این جلسات رو برگزار میکنید، خب میدونید قاطبه این احزاب مختلف غیر بلوچی که وجود داره، حالا به جز احزابی که در کردستان و اهواز هستن، به خصوص حالا سازمان های تشکل یافته‌ای که در سراسر به حساب اپوزیسیون ها وجود داره، هم از جمهوری خواهان، سلطنت طلب ها، نمیدونم غیر اوزالیکی که وجود داره، حالا ده ها حزب و سازمان و جریان وجود داره و همه اینها به نوع یک تعریف مختلفی دارن. شما جلسات مختلفی رو با اینها دیدید، گذاشتید. اولا بفرمایید که هدف از برگزاری این جلسات به زعم شما چی میتونه باشه، با توجه به اینکه خب خود حزب مردم بلوچستان برای خودش یک اهداف مشخصی رو تعریف کرده و ثانیاً شما اهداف خودتون رو در کدام یک از این جبهه‌ها نزدیکتر میبینید که بتونید با یک همکاری نزدیکتری و به هر حال منسجمتری نسبت به آینده و احقاق حقوق مردم بلوچستان اقدام بکنید؟ ببینید، اساس اینه که همونطوری که مولوی عبدالله در یکی از شعر مولوی عبدالله پیشینی یا مولوی روانبودیش در یکی از اشعارش داره که ترجمهش تقریبا به این شکل هستش: حق یه چیز گرفتنیه، باید کسی که دنبال حقش هست باید بره دنبال اون. و این وضعیتی هستش که ما داریم. خب هر کسی یک چیز بالاتری میخواد، ولی وقتی که تو سیاست میکنی باید با بقیه مذاکره بکنی و به نتایجی برسی. مسئله همینه. همینطور گفتی حزب مردم بلوچستان در یک سری مذاکرات متفاوتی هستش، بخش‌های مختلفی که در رابطه با ایران آینده ایران رو میخوان ترسیم بکنن و نه تنها آینده رو ترسیم میکنن، بلکه این مسئله هم باید فکر بکنیم که چجوری حالا از جمهوری اسلامی ایران رو از سر راه مردم ایران برداریم، اینو چجوری کارش رو انجام بدیم. خب ما داریم در این روابط داریم مبارزه میکنیم. خواستایی که ما داریم اینه که ایران آینده باید یک کشوری باشه که فدرال باشه، یک حکومت فدرال. مثلا سوئیس یک کشور فدرالی هستش که یکی از پیشرفته‌ترین کشور دنیا هستش و هند هم یک کشور فدرال هستش، آمریکا، آلمان، همه اینا بهتر. خود امارات متحده عربی یک کشور فدرال هستش. مثلا اونجا شیخ ابوظبی که هستش یا پادشاه ابوظبی، اونو به عنوان رئیس جمهور کشور فدرال امارات میگن وقتی که مثلا می نویسن و رولر مثلا یا حاکم ابوظبی و رئیس جمهور امارات. و حالا نخست وزیر مثلا شیخ محمد مثلا حاکم دبی هستش، اونم یک کشور فدرال هستش. یعنی اینجوری نیست که مثلا فدرالیسم یک چیز عجیب غریبیه. فدرالیسم میتونه یک کشوری مثل سوئیس هم باشه، یک کشوری مثل امارات متحده عربی هم باشه. سوئیس مترقی ترین، پیشرفته ترین کشور امروز دنیا هستش و با بالاترین سطح زندگی. همینطور امارات متحده عربی هم در اون منطقه یکی از بالاترین سطح زندگی رو داره و بهترین امنیت رو داره، به جز از این که به اصطلاح اون ناامنیایی که حاکمیت ولایت فقیه ایجاد میکنه اونا رو کنار بذاریم، یکی از بهترین و امن‌ترین جاهای دنیا هستش. میبینیم که مثلا تلویزیون‌های مثل کلمه هم از اونجا پخش میشن، مثلا در انگلیس دفتر دارن و یا در امارات. و خب یک کشوریه که میگذاره هر کسی کار خودشو به اون شکل خودش میخواد انجام بده. اینجور کارا خب در همینجور کشورهایی انجام میشن که به فکر مردم خودشون هستن و به فکر همسایگان خودشون هم هستن. این هستش که ما خواهان یک حکومت فدرال هستیم، ولی خب فعلا وضعیت خیلی مشخصی هستش که ما داریم با اونا مذاکره میکنیم و خواست ما اینه که باید حاکمیت مردم بلوچ بر سرزمین خودشون بهشون داده بشه. همینطور که شما گفتید مسئله ماهیگیران بلوچ هستش، دریای بلوچستان هستش. ما مردم بلوچ باید بر اساس این حقوقی داشته باشیم. و همین دلیل ما میگیم که این حقوقی که خود ایران همینا رو امضا کرده، مثلا حقوق مردم بومی رو که سازمان ملل داره، اونو ایران هم امضا کرده، باید این اجرا بشه. و در اون هم هستش که هر گونه منابعی از این مردم استفاده میشه باید از اون مردم پرسیده بشه. حالا که ایران آمده از مردم بلوچستان پرسیده که مثلا من در میناب چی کار بکنم، در جاسک، در سیریک، در چابار، در پسابندر یا در جای دیگری. و باید اینو هم نوشته که باید این مردم در حکومت مرکزی هم به اون شکلی که میخوان شرکت بکنن. یعنی ما باشیم که شرکت خودمون رو تعیین میکنیم، نه حکومت مرکزی باشه. چیزی خود ایران هم اینو به اصطلاح رأی داده در سازمان ملل ولی اجرا نمیکنه. ما میگیم اینها باید در آینده باید اجرا بشن. ما اون خود مختاری درونی خودمون رو در بلوچستان داشته باشیم
و در قدرت هم شرکت داشته باشیم. دیگه اینجوری نشه که مردم بلوچ بیشناسنامه باشن، کودکان ما نتونن برن مدرسه، نتونن برن به اصطلاح اگر احتیاج به پزشک و بیمارستانی دارن درو بزنن به اینجا یا اونجا، یک تا آدم خیری پیدا بکنن که بهشون کمک بکنه، تغییر نشن، زندگی مناسبی داشته باشن، یه زندگی رو داشته باشن که باقی مردم دارن. بلوچستان همینطوری که شما در همین به اصطلاح وقتی که برنامه شروع می‌کردین نوشتین که بلوچستان منطقه غنی هستش با منابع طبیعی متفاوتی که اونجا ردیف کرده بودین، ولی فقر رو فقط میتونین نشان بدین، چیزی دیگه نمیتونین نشان بدین به جز از فقر متاسفانه با سیاست و عملکرد جمهوری اسلامی ایران. هدف ما است چین از بین بره. ما داریم برای همین مذاکره میکنیم باشون که باید حقوق مردم بلوچ حالا قبول بکنین، چون اونا هدفشون اینه، میگن که ما خب برای مثلا حقوق سکولاریسم و دموکراسی و آزادی مذهبی و برابری جنسیتی اینا ما همه معتقد هستیم، برای اینا توافق بکنیم، حقوق شما را، حقوق فرهنگی، زبانی، حقوق خودمختاری شما و یه حکومت فدرال رو که مثلا سکولار رو قبول میکنن اینا رو بگذاریم برای حالا چقدر به نظر شما جناب بولیده، چقدر به نظر شما این مذاکراتی که انجام شده، حالا لازم نیست اگر مثلا نمیدونید نگید با کدوم یکی از این گروه ها، ولی چقدر این مذاکرات تونسته بیاد به اینها بقبولونه که آقا مردم بلوچستان امروز خواهان این هستن و اینها چقدر حاضر به پذیرش این موضوع هستن؟ ببین هستن. موضوع اینه که با توجه به توانمندی که در جامعه بلوچستان ایجاد شده و نقشی که خود حزب مردم بلوچستان در خارج کشور پیدا کرده در ارتباط با این گروه های سیاسی، تقریبا ما به نتایج خیلی خوبی رسیدیم و به زودی هم اعلام میشه، ولی خب آدم باید با کسایی که در ارتباط هستش قبل از اون با اونا در میان بذاره و تا بتونه مثلا تاییدی رو بگیره. و ما به اصطلاح با برخی از اینا که داریم مذاکره میکنیم به برخیشون با نتیجاتی رسیدیم و این نتیجه به زودی اعلام میشه و داریم مذاکره کردیم. مثلا با سازمان‌های متفاوتی بودن، لازم نیست با شبکه‌های متفاوتی، کنگره‌های متفاوتی و همینطور به اصطلاح سازمان‌های دیگری که ما داریم باشون مذاکره میکنیم، همه‌شون به سراغ ما میان، چون این توانمندی رو در جامعه بلوچستان و این توانمندی رو در حزب مردم بلوچستان میبینن و وقتی هم برن در جایی مثلا با هر کشوری یا با هر مردم دیگه کار بکنن، ازشون میپرسن شما مثلا رابطتون با مردم بلوچ یا مردم کرد چجوریه، و وقتی که روی مسئله مردم بلوچ مثلا فکر میکنن اسم حزب مردم بلوچستان رو میارن و این یه چیز اتفاق خیلی خوبی برای ما جامعه بلوچستان. به همین دلیل هستش که ما با اونا قبولاندیم که باید حقوق ما رو همین حالا قبول کنن. ما نمیتونیم به مردممون رو برین کشته بشین تا ما بعداً باز بپرسیم حقوق ما رو بدین یا ندین. نه، ما میگیم حقوق ما رو همین حالا، همینطوری که مثلا حقوقی که یک مرد یا یک زن فارس در ایران داره، این حقوق یک زن یا مرد بلوچ هم در ایران داشته باشه. این نمیشه گفت که مثلا ما حقوق جنسیتی رو در ایران میدیم ولی حقوق زن بلوچ به عنوان حقوق ملیش یا حقوق فرهنگیش، حقوق تاریخی رو ندیم، بازم زن بلوچ تحت ستم میشه. این مسائل هستن که ما اینا رو به اصطلاح به یک شکلی با هم دیگه صحبت کردیم و به نتایجی هم رسیدیم و این هم توانمندی‌های به اصطلاح اون مذاکراتی حزب مردم بلوچستان و اونی که توانمندی فشار رو در ما در این کار متحدانی هم داریم در بین ملت کرد و همینطور ملت ترک و ملت عرب و ترکمن و لور و همینطور در بین خود دوستان فارسمون. اونا هم اینجوری نیست که همشون مخالف حقوق ما هستن، خیلی هاشون از حقوق ما حمایت کردن و مثلا وقتی که ما با هم دیگه مذاکره میکنیم با برخی هاشون موضوع اینه که خیلی از اون مذاکره کننده هم از حقوق ما حمایت میکنن. یعنی فعلا اینجوری هستش که یک آگاهی ایجاد شده که اگه قرار ایران یک کشور بشه باید حقوق فردی و حقوق جمعی همه مردمش رو به رسمیت بشناسه. حقوق جمعی شکل‌های متفاوتی داره و در هم تنیدگی‌هایی داره و در این تنیدگی‌ها و شکل‌های متفاوتش باید مورد قبول باشه و این به کاری هستش که ما در حزب مردم بلوچستان توانستیم به نحو خیلی خوبی انجام بدیم. بله، بسیار عالی. حالا یه نکته‌ای که خیلی حائز اهمیت هست و بایستی به اون هم اذعان کرد و هم اقرار کرد، مسئله است که سالیان سال در بلوچستان حاکم بوده جناب بولیده، یا شاید بیش از یک قرن شما از دوره قاجار بگیرید به این بر یک سلسله سیاست‌هایی در بلوچستان پیاده شده که سعی بر آن شده که مردم بلوچستان نتونن سر بالا بیارن و به نوعی حالا با سیاست‌های
نادرست و استعماری که به وجود اومده در طی سالیان سال، مردم بلوچ رو سعی کردن از هر حیثی عقب نگه دارن. و چیزی که بسیار بسیار مهم هست، این بخش از کار هست که مردم بلوچستان با توجه به اون تفاوت‌هایی که وجود داره که قاعدتا این تفاوت‌ها غیر قابل انکار هست، به ویژه تفاوت از لحاظ زبانی، تفاوت از لحاظ مذهبی و اعتقادی، تفاوت از لحاظ اتنیکی که شما فکر بکنید خب یک جامعه است که سالیان سال، هزاران سال که اونجا ساکن هستن و به نوعی پیشینه‌شون، شاید خدمتشون به تمام جغرافیای ایران به علاوه پیشینه‌شون بیشتر هست و از ابتدای آغاز تمدن بشریت این مردم اونجا بودند و ساکن این منطقه هستند. حالا سعی شده در این مناطق یک جورایی هم سیاست‌های عرضم خدمت شما سرکوبگرایانه شکل بگیره، هم سیاست‌های عقب نگه داشته شده در این مناطق شکل بگیره که نمونهش رو شما میدونید که از لحاظ ساختارهای آموزشی جزء پایین‌ترین سرانه آموزشی کشور هستیم و در این رابطه خب ما به هر حال رکوردداریم، یعنی هیچ چیزی قابل کتمان نیست و به نوعی یک زندگی عشیره‌ای هم در بلوچستان شکل گرفته و وجود داره و به نوعی اقوام مختلف در بلوچستان تحت فرمان روایی و زعامت یک سری ریش سفید و سردار و این جور افراد میان اون مسائل طایفه‌ای خودشون رو حل و فصل میکنند و بر اساس اون جلو میرن. حالا این موضوع یک جورایی هم وجود داره، محاسنی هم داره، معایبی هم داره. قاعدتا معایب و محاسن شما در این برنامه نمیخوایم بهش بپردازیم، اما چیزی که عیان هست و مشخص هست اینی که سیاست هایی که در طی قرنها در بلوچستان پیاده شده این نگاه عمومی رو به وجود آورده جناب بولیده عزیز که بلوچستان امروز ظرفیت این رو نداره که به یک حکومت فدرالیسم یا به یک خودمختاری در درون خودش برسه. همونطور که شما حالا در پاکستان میبینید که یه خورده ظرفیت در بلوچستان و پاکستان بیشتر هست، اما این ایراد دائما گرفته میشه که در بلوچستان ایران با توجه به این سیاست هایی که وجود داشته این تکامل هنوز به وجود نیومده که مردم بلوچستان بتوانن حاکم بر سرنوشت خودشون باشن. این رو شما آیا میپذیرید؟ و اگر هم ایرادی در این رابطه وجود داره چگونه باید این ایراد برطرف بشه که خدایی نکرده فردا اگر چنین اتفاقی بیفته و به هر حال ما خواهان همه این هستیم که مردم ایران به سرنوشت خودشون به هر حال حاکم باشن و مردم نواحی مختلف که دارای تفاوت‌های زبانی و فرهنگی و قومی و قبیله‌ای هستن اونها حاکم بر سرنوشت خودشون باشن. حالا ما چگونه این ایرادات رو میتونیم برطرف کنیم و آیا این ظرفیت الان به نظر شما به وجود اومده که ما در آینده یک بلوچستان فدرال داشته باشیم تحت حالا لوای جغرافیای ایران واحد؟ ببینید اینو ما هیچ موقع قبول نکردیم. اینو از زمانی که من تو سیاست اومدم سال دوم راهنمایی دوم راهنمایی تقریبا بودیم. بعد از اون خب این بحثا شروع شده که مثلا مردم بلوچ آمادگی ندارن. من به همون موقع که بچه هم بودم اینا رو قبول نمی‌کردم. ببین همه مردم همه ملت‌هایی که در دنیا هستن اینو جناب بولیده عزیز خیلی از کسان، خیلی از اپوزیسیون‌های مختلف و خیلی از افرادی که دایره دفاع از مردم ایران رو میزنن، ما خاص تمام مردم ایران رو داریم اسم میبریم، حالا اعضا این ایراد رو میان مطرح میکنن که امروز این ظرفیت اونجا وجود نداره. ما میخوایم جواب اینها رو بدیم که آیا این ظرفیت وجود نداره یا به هر حال شما دارید بهمون میپردازید. ببینیم ظرفیت در بلوچستان خیلی خوب وجود داره، همین حالا هم وجود داره.
در بلوچستان جوانهای فریقی هستند، چه زن چه مرد، توانمندی خارق العاده دارن. شما ببینید میگن که به زنان تو بلوچستان ظلم شده، اینو کسی رد نمیکنه. در بلوچستان به زنان واقعا خیلی ظلم شده، ولی همین زنان بلوچ پیشرو بودن در سرتاسر ایران در گرفتن پست ها و کار خوب انجام دادن، در چه در بخش شهرداری باشه چه فرمانداری. من مطمئنم اینا اگر استاندار بشن یا فرماندار به شکلی بشن که مثلا آدم در بلوچستان شرقی در پاکستان داره و یا مثلا در کشور فدرالی مثل آمریکا داره یا در سوئیس داره، همین زنان و مردان بلوچ میتونن کار خیلی خوبی انجام بدن. این توانمندی رو مردم بلوچ قبلا هم داشتن، حالا هم داشتن. این چیزی هستش که بر سر ما بلوچ‌ها خیلی از چپوندن که شما نمیتونین. یه بار آقای یکی از اسمشو نمیارم، حالا خب آدم فریخته بود ایشون هم، ولی خب این صحبت رو کرد که ما به طبق برنامه حزبی اونها با هم دیگه یک بحثی که داشتیم که ما طرفدار فدرال هستیم، اونها میگفتن ما فقط خودگردانی رو قبول میکنیم، حاکمیت مردم بلوچستان ندارن، حاکمیت مال تهرانه. یعنی دریای بلوچستان اونا به هر شکلی بخوان جمعیتشو تغییر بدن، مرزهای بلوچستان رو به هر شکلی بخوان تغییر بدن، مال اونا هستش، مردم بلوچ در اون چیزی ندارن. و گفت که شما میتونید فقط تصدی امور رو داشته باشین، نه به اصطلاح امور رو در رابطه با اونا تصمیم بگیریم. من بهش جواب دادن دوست عزیز، شما 1000 سال همینایی که میگین فارس هستین بر ایران حکومت کردین. قانون اساسی مشروطیت و قانون اساسی که بعداً رضا شاه تغییر داد که به شخصیت خودش ربط پیدا بکنه و بعداً خمینی اونو آورد تغییر داد به ولایت فقیه که با شخصیت اونو بعداً خامنه ای مثلا لباس اونا باشه، ایجاد کردین. ما بلوچان نبودیم. تنها ملتی که در ایران نشان داده نمیتونه حکومت بکنه، اگه اینجوری باشه اونایی هستن که به ما نمیتونیم به ما میگن شما نمیتونین حکومت بکنین. ما بلوچا اگر به اصطلاح بتونیم حق ما رو بدن، نه کسی حق ما رو نمیده، باید حقوقمون رو بگیریم و میتونیم هم از همه بهتر حکومت بکنیم. ببین همین کشورهای خلیج وقتی که حکومت شروع کردن، هیچ باسوادشون شاید از 1% هم کمتر بوده، ولی امروز چقدر پیشرفت کردن. شعوره که انسانها رو خوب میکنه، تنها سواد نیست. سواد کمک میکنه ولی سواد تنها نیست، اینه که آدم باید شعور هم داشته باشه. ما در ایران همین حالا کسایی رو داریم که پزشکن و نمیدونم به قول خودشون دکترا گرفتن، ولی میبینیم چه بدبختیایی برای مردم ایجاد کردن. شیخ زاید در امارات متحده عربی سواد خواندن و نوشتن نداشت، ولی ببینید چه کشوری درست کرد، چون درایت داشت. به قول ما بلوچا شیوار بود و آدمی بود سوهوین، یعنی آدمی بود که عقل داشت، شعور داشت. این مهمه. شما هرچی سواد داشته باشی عقل نداشته باشی، مثل حاکمان ایرانی امروز میشی. این هستش که در بین جامعه بلوچستان توانمندی‌های زیادی هستش و بلوچستان میتونه بلوچستان هم منابعشو داره. ببین خیلی چیزا هستن که آدم اگه خودش نمیدونه از کسای دیگه میپرسه. همینطور امارات متحده عربی بوده، همینطور مثلا قطر بوده، همینطور عمان بوده، کویت بوده. اینا همه از کارشناسای خارجی رو آوردن برای کار اونجا. ما بلوچا میتونیم کارهایی که همه دنیا اینجوریه. سوئد هم شرکتایی که در سوئد هستن مثل اریکسون یا شرکتای دیگری مثل الکترولوکس یا آیکیا، اینا مگه رؤساشون همشون سوئدی هستن؟ خیلی وقتا بیشتر رؤسای اینا غیر سوئدی هستن، از کشورهای دیگه هستن. این که اساسا این مهم نیست. شما یک سیستم مناسبی داشته باشی. لازم نیست ما همه بیایم ماشین رو خودمون به اصطلاح تولید بکنیم. میتونیم ماشین خوب بخریم، همینطور میتونیم فکر خوبم بخریم، میتونیم فکرای خوب بیاریم. خیلی از انسان‌ها هستن میخوان کمک بکنن به انسان‌های دیگه. اگر کمبودی ما داریم اینا رو میتونیم جبران بکنیم، ولی اصل موضوع اینه که ما بر سرزمین خود بلوچستان باید حاکمیت داشته باشیم و این حاکمیت رو ما نباید به هیچ دلیلی به هیچ کسی، چه یک فرد بلوچ باشه چه یک فرد غیر بلوچ باشه، و با هر نام و نشانی نباید بدیم. حاکمیت سرزمین بلوچستان اون تو در مینا باشه یا در زاهدان و کانوج باشه یا در سراوان باشه یا در جای دیگر بلوچستان، اون متعلق به مردم بلوچه. اینو ما داشته باشیم، بقیه مسائل رو حل میکنیم و کسی هم خود محوربین نباشه و همینطور یک ملت و یک قشری هم نباید خود محوربین باشه. بلوچا همین حالا من دنبال میکنم بحثایی که در بلوچستان هست، نوشتهایی که حدود 20 سال پیش از کسانی که در بلوچستان دست در کار نوشتن هستن
چه اونایی که به بلوچستان مهاجرت کردن و چه کسایی که خودشون بلوچ هستن میبینم توانمندیایی دارن که واقعا میشه جامعه خیلی خوبی ایجاد کرد. ولی متاسفانه سیستمی که در ایران فعلا هست این اجازه رو نمیده. به همین دلیل ما همه باید دست به دست همدیگه بدیم، از این سیستم گذر بکنیم و میتونیم در ایران همونطوری که در هند کشور فدرالی وجود داره، همونطوری که در سوئیس وجود داره، همونطوری که در مالزیا که خب مثلا کشور فدرالی نیست دقیقاً، ولی خب با یک پلورالیسم و کثرت‌گرایی جامعه‌شو رو کنترل میکنه. ببینیم مثلا چقدر پیشرفت کردن. ما در ایران هم میتونیم این کار رو انجام بدیم با جو منابع طبیعی که در ایران هستش و به ویژه در بلوچستان هستش، اینو میتونیم سریع جلو ببریم. بله بسیار عالی. حالا اشاره هم کردید به ظرفیت‌هایی که وجود داره و اینکه مردم میتوانن حاکم بر سرنوشت خودشون باشن. یه اشاره هم نیست بد نیست که بکنیم به کشور عمان. خب 1/3 از تمام مناصب نظامی و سیاسی کشور عمان دست بلوچ هاست و به نوعی بلوچ ها اونجا نقش بسیار سازنده و اساسی رو در این کشور دارن ایفا میکنن. حتی در همین کشورهای حاشیه خلیج فارس، بخصوص در کشور امارات، در کشور قطر، بلوچ ها اونجا بسیار بسیار نقش پررنگی رو دارن در آبادانی و سازندگی در این کشورها. اما این فرصت در خود ایران برای بلوچ ها به وجود نیومده و این یکی از اون دردهایی است که قاعدتاً میبایستی بیشتر در مورد این صحبت کرد و به این پرداخته بشه. و نکته به درستی جناب بولیده بیان کردن. حالا آقای بولیده کوتاه، چون ما یکی دو تا سوال دیگه هم داریم، کوتاه در رابطه با این که شما الان اشاره کردید به مسئله اینکه مردم بایستی حاکم بر سرنوشت خودشون باشن و بیشتر اون چی که دارید بیان میکنید تمرکز زداییه که قاعدتاً نسخه‌ای که در مرکز کشور پیچیده میشه هرگز نمیتونه در نواحی مختلف کشور دردی رو درمان بکنه. این نکته‌ای بود که شاید ما برای اولین بار آقای بولیده عزیز در ورزش این رو پیاده کردیم. یعنی ما اومدیم یک نامه ای، اون موقع که در ورزش کاری بودیم، نامه ای زدیم تحت عنوان عرضم به خدمت شما طرح بومی سازی ورزش، یعنی به قول معروف یک آمایش جغرافیایی رو ارائه دادیم که آقا شما بیایید فرض کنید رشته‌ای مثل پینگ پونگ، شما میاد یه نسخه در تهران میپیچید که آقا در مدارس پینگ پونگ رو بیاید به عنوان ورزش اول معرفی بکنید، در صورتی که پینگ پونگ اصلا توی بلوچستان کسی نمیشناسه پینگ پونگ چیه. شما بیاید به جای این رو دوبه میدانی رو بذارید، رشته بوکس رو بذارید، رشته کشتی رو بذارید، رشته ورزش‌های آبی و ساحلی رو بذارید که ما یه دریایی داریم که به رایگان در اختیار مردم هست. این که رشته پینگ پونگ رو بیارید یا رشته نمیدونم و رشته‌های عجیب غریبی رو که در تهران برای ما نسخه پیچیده بودن و اینجا روی این خیلی پافشاری کردیم و وایستادیم و خوشبختانه این به توفیق رسید و به موفقیت رسید و ما تونستیم در این رشته‌ها قهرمان جهان بدیم. یعنی بلا استثناء در دوبه میدانی، در بوکس قهرمانان جهانی رو در عرصه ملی و بین المللی تحویل دادیم. حالا همین تمرکز زدایی شما، خب اون موقع وقتی ما این رو ارائه کردیم کسی نمیگفت که شما میخواید تجزیه بشید یا فلان، فقط بر اساس استدلالی که پیش کشیدیم این رو جلو بردیم. حالا نکته اینجاست که ما متاسفانه وقتی صحبت از اختیار سرنوشت مردم رو میاریم دائم این مسئله تجزیه طلبی به سمت مردم ایران، بلوچستان یا مردم کردستان یا دیگر نواحی اتنیک نشین میاد و روانه میشه. دیدگاه شما چیست در رابطه با این رو که اگه کوتاه بفرمایید ممنون میشم که این نوع نگاه رو در کسانی که تمامیت خواه هستند رو برطرف کنیم که آقا شما این نگاه رو بردار، این عینک بدبینی رو بردار. هرگز این موضوع داله بر نمیدونم تجزیه طلبی نیست، این یک حق طبیعی هر ملتی است که در یک جغرافیایی زندگی میکنه.
ما اینو اتفاقا همین اخیراً هم با گروهایی که داریم بحث میکنیم این یکی از موضوعات هستش. ما همین صحبت رو میکنیم. ببینید اونا مسئله حداقل وقت مطرح میکنن و بعد مسئله تمامیت ارضی رو مطرح میکنن، ما اینو مطرح میکنیم که دوستان عزیز، خواستایی مثل دموکراسی و سکولاریسم اینا در واقع چیزای لوکس هستن. خواسته ای که ما داریم حقوق حداقلیه. چیزی که من بلوچ میخوام در ایران اینه که من بلوچ همون حقوق رو داشته باشم که یک فارس داره. این شکل که مثلا فارس خب مشکلی براش ایجاد نمیشه، وقتی متولد میشه دولت اونو به عنوان دشمن کشور نمیبینه، براش حداقل مسئله زبانی براش تامین هستش. اینی که به اصطلاح مدارس یا کارهای دیگه براش تا اندازه‌ای تامین هستن. این حقوق حداقلی ما رو بدین. حقوق فرهنگیش هستش، تاریخش هستش، هویت دولت هویت اون هستش، یعنی هیچ گونه اشکالی در اون نمیبینه دولت. فقط اینی که مثلا بعد میخواد دولت فرمی باره ایجاد بکنه که مثلا به عنوان رعیت شاه باشه یا امت ولایت فقیه باشه. مشکل اونا اینه، ولی مشکل من اینم نیست. مشکل من اینه که اون طرف نه، منو نمیخواد رعیتش حتی باشم، منو میخواد مثلا یک چیز وقتی به من احتیاج داره به عنوان یک بسیار سوژه از من استفاده بکنه. به همین دلیل هم وقتی ما سوژه میشیم اون موقع میایم مثلا تجزیه طلب میشیم. من میگم اینو ور دارید. حقوق ما رو همونطوری که بحث حقوق اقتصادی هستش، همونطوری که حقوق فرهنگی هستش، همونطوری که حقوق آزادی مذهبی هستش، همونطوری که حقوق دموکراتیک هستش، حقوق آزادی فردی هستش لیبرال، یا حقوق جمهوریت هستش حقوق گروهی، به این شکل ببینید حقوق ما رو. نه این که مثلا وقتی ما حقوق ما رو مطرح میکنیم میگین مثلا بیاین با حفظ تمامیت ارضی ایران حقوق اینا رو میدیم، یعنی حقوق ما رو در مقابل اون میذارن. بهشون میگم شما کی گفتین که ما مثلا برابری جنسیتی رو میخوایم به شرطی که زن از مرد جدا نشه یا مرد از زن جدا نشه؟ خب اینا هم باید بنویسین اونجا. اگه میخواین بنویسین که مثلا ما حقوق یک مردم بلوچ رو میدیم یا مردم کرد یا ترک یا عرب یا هر ملت دیگری که در ایران هستن، اینا رو زمانی میدیم که از ایران جدا نشن. اصلا موضوع این نیست. موضوع اینه که ما حقوق برابر میخوایم در ایران و اینو باید به اون شکل دید. و خوشبختانه در بحثایی که فعلا داریم اینا رو متوجه شدن. یعنی قبلا خب اونا وقتی که یک صدایی یک به اصطلاح پشتوانه‌ای داشته باشه اون موقع اونو قبول میکنن. قبلا وقتی ما این صحبت‌ها رو انجام میدادیم اینا رو قبول نمیکردن. حالا که ما با پشتوانه اتحاد ملت‌ها کرد و بلوچ و ترک و عرب و ترکمن در کنگره ملت‌های ایران فدرال و اون هماهنگی که بین بخش‌های مختلف جامعه بلوچستان هستش، چه مقاومت مدنی، چه جامعه مدنی و چه اون به اصطلاح بخشایی که به شکل به اصطلاح جنبش مبارزین مردمی مبارزه میکنن و حزب مردم بلوچستان به شکل مسالمت آمیز، با پشتوانه‌ای که در جامعه بلوچستان ایجاد شده، این پشتوانه توانسته به اصطلاح این حقوق به شکل در واقع براش پشتوانه ایجاد بکنه که اونا نمیتونن اینو انکار بکنن. و این یه موضوع اساسی هستش. وقتی که جامعه متحد باشه کسی نمیتونه جلوی اونو بگیره. به قول شاعر بلوچ که مثلا میگه بستگی راجانی مثلا دیما کسی نندیتن یا مثلا نداریتن که در شعر دیلی هستش، اون دیلی رو شاید بلوچا نرفتن فتح بکنن، رفتن جای دیگه رو فتح کردن، ولی شاعر بلوچ با درایت خودش میگه که اگر ما متحد باشیم و به هم دیگه بسته باشیم ما میتونیم پادشاه دلی هم بشیم. حالا ما نمیخوایم پادشاه دلی بشیم، همونطوری که آقای نصیرخان نوری وقتی که شاه عبدالی بهش گفت که بیا بریم به هندوستان حمله بکنیم، گفت که من خوشم نمیاد کسی بیاد به کشور من حمله بکنه، منم نمیرم به کشور دیگری حمله بکنم. ولی نصیرخان نوری به بلوچستان هر جایی که تحت حکمرانی حکومت کلات نبود حمله کرد و اونا رو بخشی یا با صلح یا با زور بخشی از حکومت کلات کرد، ولی حاضر نشد که با شاه عبدالی افغانستان همراه بشه بره به هند و جای دیگه حمله بکنه. این خواسته ما نیست که به شکل امپریالیستی برخورد بکنیم و بگیم بقیه مال ما هستن یا بریم اونا رو اشغال بکنیم یا سرکوب بکنیم. این هستش که ما میخوایم ولی در جامعه خودمون حق حاکمیت خودمون رو داشته باشیم و این بحثی هستش که با ما اونا انجام دادیم با گروه اپوزیسیون ایرانی و با این موفق شدیم. همونطوری که با اتحادی که بین ملت‌های ایران به وجود اومده و اتحادی که در جامعه بلوچستان به وجود اومده ما توانستیم به اصطلاح با اون پشتوانه یک سری مسائل رو جلو ببریم و باید به اصطلاح اینو به همین شکل انجام بدیم و به شکل نمایندگی مناسبی از مردم بلوچستان حالا انجام بدیم که این دفعه هدف ما همین هستش که این دفعه مردم بلوچستان برنده بشن و یک بار و برای همیشه حقوق خودشونو به دست بیارن.
بله بسیار عالی. صحبت از اتحاد کردید. اتفاقا یکی از مباحثی که سعی داشتم در آخر برنامه مطرح کنم این بحث اتحاده و بخصوص حالا اتحاد، شما اشاره کردید به اتحاد بین احزاب مختلف در نواحی مختلف کشور، از جمله احزاب کردستان، احزاب عرب اهوازی، احزاب ترکمن و ترک و خیلی از احزاب دیگری که فعالیت میکنن برای مردم خودشون و برای اون مطالباتی که مد نظرشون هست. ما یک سری احزابی هم در درون بلوچستان، یعنی در درون بلوچستان که اجازه فعالیت ندارن، در خارج از بلوچستان داریم که اخیراً تحت عنوان احزاب متحد یا همبستگی اتحاد بلوچستان یک جورایی میخوان تمرکزی داشته باشن بر روی مسائل مختلف که در بلوچستان وجود داره. اولا شما به نظر شما پیوستن و یا اینکه این احزاب به صورت مجزا اگر عمل بکنن نتایج بهتری رو خواهند گرفت؟ چون هدف همه یکیه، یعنی همه این احزاب رو وقتی بررسی میکنیم دنبال یک موضوع هستن که در برنامه ما بارها داره بیان میشه. این هدف گذاری ها به نظر شما اگر از احزاب مختلف و صداهای مختلف شنیده بشه بیشتر اثرگذاری خواهد داشت یا تحت عنوان یک اتحاد کلی بین احزاب بلوچ شکل بگیره و این به عنوان نمایندگی این احزاب بتونه با کنگره ها و یا احزاب خارج از مردم بلوچستان بتونه ارتباط بگیره؟ این رو بیشتر اگر توضیح بدید به نظر شما آیا کدومش میتونه مثمر ثمرتر برای آینده بلوچستان باشه؟ یعنی که در چجوری شما باید کار بکنه. ما خب حزب مردم بلوچستان خیلی سیستماتیک رو این مسئله کار کرده و تجربیاتی که خود ما بلوچا داریم در بلوچستان شرقی و یا در کردستان و جوامع مشابه ما، صحبت ما از همون ابتدا همین بوده که ما جامعه تقریبا اگرچه بلوچستان جامعه سازمانی یافته بوده ولی طایفه و خان و به اصطلاح اینجور چیزا تونسته سوء استفاده بشه. تعداد اعضا و یا کسایی که میخوان نقش فردی داشته باشن اینا به نفع اون پروسه سیاسی قدرتمند برای جامعه بلوچستان نیست. ما از قبل هم میگفتیم که در بلوچستان احزاب هستن، احزابی که به یک شکلی با توجه به تاریخچه بلوچستان ریشه‌ای دارن، کسایی که میخوان در سیاست بلوچستان شرکت بکنن. خب ما در بلوچستان یه مرجعیتی داریم. ما در این بلوچستان اینجوری نیست که مثلا ما بیایم یه اتحادی درست بکنیم مرجعیتی برای خودش ایجاد بکنه. ما در بلوچستان به شکل مشخصی حزب مردم در رابطه با مسئله سیاست و در رابطه با مسئله حقوق مردم بلوچستان به شکل مسالمت آمیز و فدرالیسم یه مرجعیتی رو برای خودش ایجاد کرده و جامعه مدنی بلوچستان که خب به شکل‌های متفاوتی در بلوچستان وجود داره و به شکلی که در مثلا زاهدان و به رهبری مولوی عبدالحمید وجود داره اونم مرجعیت خیلی بالایی داره و که قابل احترام برای همه هستش. و همینطور جنبش مسلحانه هم در بلوچستان هستش. خب مثلا به شکلی هم حقوق مذهبی بلوچستان رو میخواد هم حقوق ملی مردم بلوچستان رو میخواد. صحبت ما با همه این دوستان این بوده که نه حزب جدیدی در بلوچستان لازم نیست. ما نمیتونیم 1000 حزب در بلوچستان داشته باشیم. کسایی که میخوان سیاست بکنن برن به یکی از این احزاب بپیوندن. مثلا بلوچ راز جنبش هم هستش، حزب ریشه‌دار قدیمی هستش و طرفدار استقلال بلوچستان. کسایی که استقلال طلبن برن اونجا، کسایی که فدرالیسم میخوان بیان به طرف ما که به شکل مسالمت آمیز مبارزه میکنن و کسایی که نیروهای مذهبی هستن و به هر حال به شکل دیگری میخوان مبارزه بکنن، دفاع مسلحانه میخوان انجام بدن، میتونن به جنبش مبارزین مردمی بپیوندن که قبلا خب اسمشون جیش العدل بود و حالا اسمشون هم باز کردن و حتی ادبیاتشون رو تا اندازه‌ای به شرایط بلوچستان تطبیق دادن که این باعث خوشبختی هستش. اینم نشان میده که جامعه بلوچستان میتونه همه ما رو تغییر بده، همه احزابو، همه افرادو، و این خب نشان دهنده اون توانمندی در احزاب بلوچستان هم هستش که هم مردم رو به خودشون تطبیق میدن و هم خودشون رو به مردم. یعنی این جاده یک طرفه ای نیست بلکه یک جامعه یک دو طرفه و با دیالوگ هستش. این هستش که این هدف ما بوده و ببینید من خب با دوستانی که مثلا در کردستان خب احزاب این ریشه متفاوتی دارن، در شرایط متفاوتی احزابی به وجود اومدن، گروهای متفاوتی که با هم دیگه جمع میشن، یک سری اتحادایی رو ایجاد میکنن در همین تو بین دوستان ترک، دوستان عرب، ولی هیچ کدومشون نمیتونن در یه مسیر
مثلا برابری با همدیگه برن جلو و دلیلش هم اینه که هیچ موقع نمیتونن با همدیگه یه مثلا هماهنگی ایجاد بشه. دلیلش چی هستش؟ احزاب درست نمیشن با همدیگه همکاری بکنن، احزاب درست شدن برای همدیگه رقیب بشن. شاید به مدت کوتاهی با همدیگه بشینن یه خوشبینی ایجاد کنن ولی بعد بیشتر با همدیگه اختلاف ایجاد میشه. ما نمونه‌اشو در بلوچستان هم داشتیم. حالا لازم نیست قبلا من این مسائل رو زدم، حالا شرایطی نیست که باز اون مسائل رو بزنم. وقتی که جبهه‌ای درست شدن، گروهایی که با همدیگه شرکت کردن چه فردی تا حزبی، بعداً بیشتر با همدیگه قهر کردن و براشون اتفاقات عجیبی افتاده و درگیری بینشون به وجود اومده. ولی ما در حزب مردم بلوچستان با ارتباطی که با جامعه مدنی بلوچستان ایجاد کردیم و با جامعه بلوچستان ایجاد کردیم و احزابی که ببین یک حزب باید پایگاه اجتماعی داشته باشه و پایگاه اجتماعی اون همدیگه رو وصل بکنن به اشکال متفاوتی، روابط دیگری اونا رو با همدیگه وصل بکنن، قدرت اجرایی اونا رو وصل بکنه و این کار در بلوچستان به وجود اومده و این ارتباط همونطوری قبلا من گفتم به وجود اومده. من خیلی با دوستان دیگر حتی با کرد یا ترک یا فارس میشینم، به نظر من جامعه بلوچستان از فعلی با توجه به جامعه مدنی که در بلوچستان هستش، با توجه به امکاناتی که در بخش دفاع خودش داره و همینطور و در بخش نمایندگی سیاسی تا اندازه‌ای که در حزب مردم بلوچستان ایجاد شده داره، بهترین موقعیت رو از بقیه ملت‌ها در ایران داره فعلا که بتونه به حقوق خودش برسه و ما باید اینو حفظ بکنیم و اینو به صورت دوچار خدشه نکنیم. شرایط بلوچستان فرق میکنه با شرایط کشورهای جای دیگه. ما باید به اصطلاح این شرایط ویژه‌ای رو که بلوچستان داره اینو باید درک بکنیم و با دیپلماسی و با یک سیاست مناسب اینو جلو ببریم و اینو به اصطلاح با وسواس‌ها و چیزی که انگلیسی ها میگن بر اساس امپولس‌های خودمون اینو از دست ندیم و این کاری هستش که حزب مردم بلوچستان با درایت انجام داده. امروز وقتی که حزبا با هم دیگه متحد بشن، چه قبلا هم متحد شدن، گروهای متحد شدن، سعی کردن که مثلا ارتباط گیری بکنن با کشورها، با هر جای دیگری، ولی همه میگن خب ما با حزب مردم رابطه داریم، حزب مردم داره این کارا رو انجام میده و وقتی که اینجوری هستش اونها بهتره که این مرجعیت رو در جامعه بلوچستان که در جامعه مدنی بلوچستان و جامعه دفاعی بلوچستان و به شکلی در بخش سیاسی به وجود اومده اینو پاس بدارن و اینو تقویت بکنن به جایی که در برخلاف این حرکت بکنن. بله، بسیار بسیار سپاسگزارم جناب آقای ناصر بولیده دبیرکل حزب مردم بلوچستان و بسیار سپاسگزارم از شما بینندگان عزیز. وقت باقی نمونده و به هر حال میبایستی با شما عزیزان خداحافظی بکنیم و با این آرزو که حق همیشه پیروزه و با امید پیروزی حق بر باطل خداحافظ.